به نام و یاد خدا و با عرض سلام و وقتتان بخیر. به سرویس خبری این ساعت با من صبور نادم از تلویزیون دیاسپورای سوئیس خوش آمدید. سرخط چند خبر. حکم تاریخی دادگاه سوئیس در مورد معافیت مالیاتی برای خانواده های این کشور. تامین حقوق بازنشستگی از منابع مالیاتی شرکت ها و اصلاح استفاده اسلحه به اساس مقررات اتحادیه اروپا در سوئیس. بازگرداندن 50% مالیات که در سالهای 2010 و 2015 از بابت رادیو و تلویزیون پرداخت شده بود. برخورد جدی دولت سوئیس در برابر کانتون هایی که قوانین و مقررات پناهندگی را نقض می کنند. و بازگشت اجباری پناهجویان رد شده افغانستان و سومالیا از سوی سوئیس به کشورهایشان. برای اولین بار در تاریخ کشور سوئیس، دادگاه عالی دستور رایگیری دوباره در مورد معافیت‌های مالیاتی برای زوجها را داد که در سال 2016 میلادی رد شده بود. برای رایدهندگان شاید به مراکز رایدهی در سطح ملی فراخوانده شوند تا در مورد این لایحه تصمیم بگیرند. این حکم دادگاه در بیان صادر می‌گردد که دولت در گزارش رسمی خود در سال 2016 میلادی ارقام اشتباه در مورد زوجهای متأهل را به نشر رسانیده بود. در ماه مارچ 2016 میلادی لایحه معافیت مالیاتی توسط حزب دموکرات مسیحی پیشنهاد و با آرای 50.8% به بحث گذاشته شد. سال گذشته دولت این اشتباه را پذیرفت و گفت که تعداد زوجهای متأهل که باید از این معافیت مستفید می‌شدند اشتباهاً کمتر گزارش شده بودند. تعداد زوجهای متأهل راجستر شده در آن زمان توسط دولت 80,000 زوج گزارش شده بود، اما تعداد واقعی آنها 454,000 زوج بودند. لایحه معافیت مالیاتی توسط حزب دموکرات مسیحی در فوریه 2016 میلادی به اساس رایگیری در سطح ملی رد گردید. حالا این حزب میگوید که تعریف زوج متأهل به معنی ازدواج بین زن و مرد یک تعریف کهنه و تاریخ گذشته می باشد. Alors je préfère le mariage entre femmes et l'homme. Et puis je suis contre les mariages entre hommes et entre femmes seulement. Also heiraten bedeutet für mich verbunden sein mit einem Menschen. Egal, von welchem Zusammengehörigkeit. Mann oder Frau oder Mann und Frau und Frau. Einfach verbunden sein. رایدهندگان سوئیس روی دو موضوع عمده به تاریخ 19 مارچ سال جاری در سطح ملی سهیم شدند. این دو موضوع شامل تامین مالی سیستم بازنشستگی از طریق مالیات شرکت ها و اصلاح قانونی اسلحه به اساس مقررات اتحادیه اروپا می باشد. 2 سال پس از آن که طرح پیشنهادی دولت به منظور مالیات بر شرکت های بزرگ و قوانین مالکیت سلاح توسط رایدهندگان سوئیس رد شده بود، این بار دولت به تاریخ 19 مارچ طرحی را به رایگیری گذاشته است که به موجبیان حقوق بازنشستگی از منابع مالیاتی بر شرکت ها تامین می گردد. تمام هزینه های رایگیری و هزینه های این طرح پیشنهادی از بودجه حقوق بازنشستگی تامین می گردد. هدف اصلی این طرح عبارت از قوانین یکسان مالیاتی بر همه شرکت ها می باشد. فعلا بعضی از شرکت ها که عمدتاً شرکت های خارجی می باشند از معافیت های مالیاتی برخوردارند. در نتیجه این طرح پیشنهادی دولت در نظر دارد تا 2 میلیون فرانک سوئیس با سیستم بیمه بازنشستگی در چند سال آینده تزریق کند. برست و موره هشدار می‌دهند که در صورت رد دوباره این بسته پیشنهادی توسط رایدهندگان به فشار مالی جامعه بین‌المللی منجر خواهند شد و می‌تواند به اقتصاد سوئیس آسیبی برساند. در پی حملات مرگبار تروریستی سال 2015 میلادی بر پاریس پایتخت فرانسه که در آن صدها تن کشته شدند، اتحادیه اروپا تصمیم گرفت تا قوانین سخت‌تر بر مالکیت سلاح وضع کند. دولت سوئیس به عنوان یک کشور عضو شنگن نه جزئی اتحادیه اروپا باید قوانین خود را در این رابطه با قوانین اتحادیه اروپا تطبیق دهد. دولت سوئیس میگوید با اتحادیه اروپا به توافقی دست یافتند که در آن داشتن اسلحه خودکار و نیمه خودکار برای اشخاص حقیقی ممنوع می‌گردد. دولت تاکید می‌کند که این قانون تاثیر بر ورزش نشانزنی و ورزشکارانی که از اسلحه به خاطر اهداف ورزشی استفاده می‌کنند را ندارد. اگر قانون جدید اجرایی گردد، احتمالاً از ورزشکاران نشانه‌زنی تقاضا گردد تا اسلحه‌های خود را در باشگاه‌های ورزشی مربوطه راجستر کنند. به گفته مسئولان دولت سوئیس، شکارچیان از اجرای این قانون متضرر نمی‌گردند،
چرا که آنها از سلاح‌های خودکار و نیمه خودکار استفاده نمی‌کنند. شورای فدرال سوئیس به اساس حکم دادگاه عالی فدرال به هر خانوار مبلغ 50 فرانک را که از بابت مالیات بر رادیو و تلویزیون دریافت نموده بود برمیگرداند. در این حکم آمده است که هیچ مالیه‌ای نمیتواند بر رادیو و تلویزیون وضع گردد و دولت فدرال مکلف است تا تمام مالیاتی که بین سالهای 2010 و 2015 از این بابت دریافت نموده بود توسط شرکت صرافی به خانواده‌های واجد شرایط بازگرداند. دولت مرکزی سوئیس کمک‌های مالی 4 کانتون فرانسوی زبان را که در اجرای برگرداندن پانوژیان به کشورهای مبدأ آنها در اتحادیه اروپا به اساس قوانین اتحادیه دوبلین ناکام بودند را قطع کرد. کارین کیلر سوتر وزیر دولت در پارلمان گفت که دولت فدرال کمک‌های 6 میلیون فرانکی کانتون‌های را قطع نموده که در اخراج مهاجرین و غیر واجد شرایط ناکام بودند. بیشترین جریمه متوجه کانتون وود است که به گفته کیلر سوتر 4 میلیون فرانک کمک‌های این کانتون به خاطر ناکامی این کانتون در اجرای 204 پرونده قطع گردیده است. دیگر کانتون‌هایی که شامل قطع این کمک‌ها می‌باشند عبارت از کانتون نوشاتل، ژنو و والای. به اساس قوانین کشور سوئیس هر گونه کمک مالی و غذایی یا تسهیلات مکانی به شخص بدون سند هویت غیر قانونی به حساب می‌آید. سالانه صدها نفر قوانین پناهندگی را نقض می‌کنند. نهادهای مذهبی، سیاسی و اجتماعی خواهان تغییرات در قانونند تا کمک به مهاجرین به عنوان جرم محسوب نگردد. در قانون آمده است هر فردی که برای شخص دیگری تسهیلات غیر قانونی همچون داخل شدن، خارج شدن به کشور، اقامت غیر قانونی در سوئیس را فراهم کند به مجازات 1 سال زندان و یا جریمه نقدی محکوم می‌گردد. قابل ذکر است که سوئیس کشوری است به صورت جمهوری فدرال تک کانتون و از 26 ایالات تشکیل شده است که کانتون خوانده می شود. دولت سوئیس با توافق دست یافته است که در آن پناهجویان کشورهای سومالی و افغانستان در معرض خطر قرار گرفتند. طبق یک فرمان که در ماه مارچ 2019 میلادی از سوی مسئولان این کشور صادر گردید، پناهجویان افغان و سومالی که درخواست‌های پناهندگیشان از سوی اداره مهاجرت سوئیس رد شده باشد اجباراً به کشورشان بازگشت داده می شوند. خانم کارین کیلر سوتر که از 4 ماه به این طرف به حیث یکی از 7 رئیس جمهور در سوئیس به کارش آغاز کرده است، نهایت به دنبال اخراج اجباری پناهجویان افغان و سومالی بوده است. خانم سوتر میگوید با تلاش‌ها و ایستادگی پای هم سرانجام اخراج پناهجویان رد شده افغان و سومالی امکان پذیر شده است. طبق یک گزارش نشریه بلیک در سوئیس از ماه مارچ 2019 میلادی که قانون پناهندگی در سوئیس در برابر مهاجرین تغییر کرده است، پلیس این کشور مسئولیت اخراج اجباری پناهجویان رد شده کشورهای سومالی و افغانستان را به عهده گرفته است. پلیس این کشور موظف می باشد تا پناهجویان افغان را به فرودگاه کابل برساند. در این میان آقای پیتر مایر عضو سازمان حمایت از پناهجویان از این تصمیم دولت سوئیس سخت انتقاد کرده است. وی میگوید کشورهایی که ناامن است سوئیس قرار است در آن کشورها مهاجرین را دیپورت یا اخراج نماید. پس از اخراج اجباری یک پناهجوی افغان که در دسامبر 2017 میلادی به افغانستان بازگشت داده شد و از سوی کابل پذیرفته نشد، در آن زمان این کشور مصمم بر آن شد که دیگر پناهجویان افغان را اجباراً بازگشت ندهند. اما در قانون جدیدی که در ماه مارچ 2019 میلادی علیه مهاجرین تصویب شد، این بار مسئولان سوئیس میخواهند در صورتی که هر پناهجوی افغان و سومالی که از سوی اداره مهاجرت این کشور جواب رد را دریافت کند طوری اجبار به کشورهایشان بازگشت داده می شود. کشور سوئیس با 56% بازگشت اجباری از کل پناهجویان در رده اول در بین کشورهای اروپایی قرار خواهند گرفت، با آنکه در دیگر کشورهای اروپایی درصد بازگشت پناهجویان 36% می باشد. گفته می شود قبل از افغانستان و سومالی کشورهای اتیوپی و بنگلادش نیز در لیست بازگشت اجباری قرار گرفته بودند. این در حالی است که کشور سوئیس در ماه مارچ 2018 میلادی طبق یک توافقنامه سالانه 35 میلیون دلار به افغانستان کمک میکند. این بود خبرهای این ساعت که تقدیم حضورتان شد. از همراهی تک تک شما سپاسگزار هستیم. وقت بر شما خوش و خدا نگهدار. Flu or primary infection. If you contract HIV while having unprotected sex, you may experience flu-like symptoms within a few days to a few weeks. That's called the primary infection.
The virus spreads rapidly inside your body during this period. Many HIV transmissions occur during primary infection, and for two reasons. Firstly, those affected often aren't even aware that they are infected with HIV and continue to have unprotected sex, especially within stable relationships. And secondly, the viral load in the blood and sperm is very high at that time. This increases the risk of infection for sexual partners. Symptoms of HIV infection are similar to flu symptoms such as fever, fatigue, night sweats, swollen lymph nodes, or skin rash. These symptoms manifest to different degrees and usually last between 3 and 10 days, sometimes longer. But the affected person remains particularly contagious for several weeks, even when the symptoms have disappeared. If you experience flu-like symptoms after unprotected sex, see a doctor immediately to discuss a possible HIV infection and, if necessary, get tested for HIV. Not only for yourself, but for your sex partner's sake too. It's the only way to prevent new infections and begin treatment right away if necessary. Make sure to remember, only practice safer sex until you know whether you've been infected. And that goes for stable relationships as well. Safer sex protects not only against HIV, but against other sexually transmitted infections as well. That means always use a condom during sexual intercourse. No sperm or menstrual blood in the mouth. In case of flu-like symptoms after unprotected sex, see a doctor immediately. The same goes for discomfort in the genital area, such as itchiness, stinging, or discharge. For more information on the topics of HIV and primary infection, visit lovelife.ch.